سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که به گوشی S22 پلاس و نه ورژن اولترا بپردازیم. گوشی که بسیار طراحی زیبایی داره و به طراحی سال قبل یه جورایی وفادار بوده، عملکرد بسیار جالبی داره که حالا در ادامه قراره بیشتر راجع به اون توضیح بدم. قیمتش موقعی که گوشی عرضه شد $999 و خب من نمیدونم توی ایران با چه قیمتی قرار عرضه بشه که بتونیم با رقبای مقایسه خیلی کوچیکی داشته باشیم. امسال هم دیدیم که سامسونگ اومده بود از سریال بریجرتون استفاده کرده بود برای اینکه بخواد گلکسی S22 پلاس رو معرفی بکنه و چقدر کمک کرده بود به هیجان انگیزتر شدن ماجرا. خب از طراحی اون شروع میکنم که به نظرم نسبت به پارسال بهتر شده، یه مقدار متفاوت‌تر شده. این رنگی که اینجا در اختیار منه پینک گلد، رنگای دیگه هم داریم و نکته جالب راجع به رنگبندی امسال اینه که سامسونگ اومده دیگه رنگ این فریم رو با رنگ بدنه از یه تون انتخاب کرده، برخلاف پارسال که مثلا رنگ بنفش رو داشتیم که این فریمش اینجا طلایی بود. امسال دیگه اینجوری نیست، حداقل توی رنگای رسمی. درسته یه سری رنگ هم وجود داره که میتونید برید از وبسایت سامسونگ سفارش بدید، ولی خب یه رنگ سبز هم وجود داره که خیلی جذاب به نظر میرسه. نسبت به گوشی S21 پلاس ضخامت گوشی بیشتر شده، پهنای اون بیشتر شده و ارتفاعش کمتر شده که به نظر من کلا خوش دست‌تر شده. یه مقدارم بغلش احساس میکنم که تخت‌تر شده، کمک میکنه که راحت‌تر بتونید گوشی رو دستتون بگیرید. 196 گرم هم وزن اونه. سمت راست پاور باتن رو داریم به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالا هیچی، سمت چپ هیچی. پایین گوشی هم پورت USB Type C رو داریم به همراه اسپیکر استریویی که برای این گوشی سامسونگ در نظر گرفته و یه درگاه که اونجا میتونید دو تا سیم کارت رو همزمان قرار بدید. توی جعبه شارژری وجود نداره و باتریش نسبت به پارسال یه مقدار ظرفیتش کمتر شده. 4300 میلی آمپر ساعت در مقایسه با 4500 میلی آمپر ساعت برای گوشی S21 پلاس که در نگاه اول شاید به نظر برسه که خب این گوشی کمتر قراره که شارژ نگه داره، ولی خب اینجوری نیستش. هم چیپست بهتری برای اون در نظر گرفته شده، هم صفحه نمایشون 1/10 اینچ کوچیک‌تر شده که احتمالاً مصرف مشابهی رو نسبت به پارسال میده. فقط یه اتفاق ویژه‌ای که افتاده اینه که امسال شما میتونید با یه شارژر 45 واتی گوشیتون رو شارژ بکنید که کمتر از 1 ساعت 0 تا 100 شارژ میشه و این خیلی خبر خوبیه. سامسونگ اومده توی گوشی S22 پلاس از یه چیپست 4 نانومتری استفاده کرده، اگزینوس 2200 که اتفاق ویژه‌ای که در موردش افتاده اینه که با AMD همکاری کرده که بتونه پردازش گرافیکی خیلی خوبی رو به کاربر عرضه بکنه. درسته یه ورژن کوالکام اسنپ دراگون هم وجود داره که خب فکر می‌کنم که توی ایران عرضه نشه، ولی این ورژن اگزینوس هم واقعا عملکرد جالبی رو از خودش نشون داده. همین ابتدای ماجرا، ولی باید صبر بکنیم ببینیم که خب حالا توی کدوم بخش و کدوم یکی از اونها میتونن بهتر باشن، مثلا مصرف انرژی یا گرمایی که تولید میکنن. 8 گیگابایت رم این گوشیه و اگر این موضوع رو در نظر بگیرید به اضافه تکنولوژی رم پلاس سامسونگ، آخرین اپلیکیشن ها، آخرین بازی ها بدون هیچ مشکلی روی این گوشی اجرا میشن که بسیار اتفاق مثبتی با اندروید 12 عرضه میشه و وان یو آی 4.1 که رابط کاربری بسیار خوبیه. اتفاق ویژه‌ای که افتاد این بود که سامسونگ قول داده که تا 4 سال آپدیت های اندروید رو برای S22 پلاس عرضه بکنه که خبر بسیار خوب و یه ذره نایاب توی دنیای اندرویده. خب میرسم به صفحه نمایش گوشی S22 پلاس که واقعا صفحه نمایش خوبیه. 6.6 اینچ اندازه اونه، رزولوشنش فول اچ دی پلاس و تراکم پیکسلی 393 پی پی آی. رفرش ریت 120 هرتزی داره، همه چی توش به شدت روونه و به صورت ادپتیو اون رو تغییر میده بین 60 هرتز و 120 هرتز که بتونه مصرف انرژی کمتری رو داشته باشه. توی گوشی S22 اولترا ما روشنایی 1750 نیتی رو داشتیم که خب خوشبختانه این اتفاق توی این گوشی هم افتاده و ماکسیموم روشناییش تا عدد فوق‌العاده 1750 نیت میرسه که دیگه واقعا موقعی که توی محیط خارجی دارید با گوشی کار میکنید به راحتی میتونید همه اون چیزی که توی صفحه نمایش وجود داره رو ببینید و این خیلی فوق‌العاده است و در مقایسه با بقیه گوشی‌ها خیلی عدد جالبیه. سامسونگ 4 تا دوربین برای گوشی S22 پلاس در نظر گرفته. دوربین سلفی 40 مگاپیکسلی که واقعا جزئیات خیلی خوبی رو بهتون میده و خب در مورد دوربین‌های عقب گوشی باید بهتون بگم که دوربین اصلی رزولوشن 50 مگاپیکسلی داره، یه دوربین اولترا واید
12 مگاپیکسلی داریم و یه دوربین تلفوتو 10 مگاپیکسلی که خب نسبت به پارسال تغییر کردن. پارسال ما رزولوشن بیشتر رو توی دوربین تلفوتو داشتیم 64 مگاپیکسل، ولی خب یه نکته وجود داره که میخوام الان بهتون توضیح بدم. توی گوشی S21 و S21 پلاس لنز تلفوتو 64 مگاپیکسل بود، اما فاصله کانونی اون 29 میلیمتر بود و در مقایسه با لنز اصلی که فاصله کانونیش 26 میلیمتر بود خیلی تفاوت آنچنانی نداشت. انگار که گوشیتون دو تا دوربین اصلی داشت و میومد از اون رزولوشن بالا استفاده میکرد برای اینکه بتونه زوم بیشتری رو ارائه بده و یه جورایی عکس تلفوتو رو ثبت بکنه. اما امسال رزولوشن بیشتر رو توی دوربین اصلی داریم، میتونید 8K باهاش ویدیو رکورد بکنید با همون دوربین اصلی و اومده یه دوربین اختصاصی برای عکاسی تلفوتو برای این گوشی در نظر گرفته که به صورت اپتیکال شما میتونید فاصله کانونی 70 میلیمتری رو تجربه بکنید و با رزولوشن 10 مگاپیکسل عکسای خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید که واقعا هم تاثیر میذاره. یعنی اگه عکسای تلفوتو این گوشی رو با ورژن سال گذشته مقایسه بکنید میبینید که چقدر پیشرفت داشته. دوربین اصلیش هم همینطور رزولوشن 50 مگاپیکسلی رو بهتون میده و واقعا کیفیت بالایی داره. به صورت پیش‌فرض از تکنولوژی پیکسل بینینگ استفاده میکنه، ولی خب موقعی که دوست داشتید رزولوشن بیشتری داشته باشید میتونید سویچ بکنید روی اون حالت 50 مگاپیکسلی. بسیار دوربین خوبی، داینامیک رنج خوبی داره، رنگ‌ها رو خیلی خوب و دقیق ثبت میکنه. دوربین اولترا واید هم نسبت به پارسال پیشرفت داشته و موقعی که باهاش عکاسی میکنید قشنگ این موضوع رو متوجه میشید. میتونید با رزولوشن 8K باهاش تصویر برداری کنید، بهش اشاره کردم. با رزولوشن 4K هم همینطور و استابیلایزیشنش به نظر من نسبت به سال پیش واقعا یه مقدار بهبود داشته که کمک میکنه بتونید ویدیوهای بهتری رو باهاش ثبت بکنید. خب در نهایت به نظر میرسه که سامسونگ گلکسی S22 پلاس نسبت به پارسال واقعا پیشرفتایی رو داشته. یعنی صفحه نمایشون روشنایی بهتری رو ارائه میکنه، چیپست بهتری توی اون قرار گرفته، سیستم دوربیناش کلا عوض شدن و میتونید تجربه عکاسی بهتری رو با اون داشته باشید. باتریش تقریبا تو یه لول با پارسال قرار میگیره، ولی خب میتونید اون رو سریعتر شارژ بکنید که خب اینا واقعا اتفاقای مثبتی ان که راجع به این گوشی افتادن. آیا کسی که گوشی S21 پلاس رو داشته باید ارتقا بده؟ نه فکر نمی‌کنم، ولی خب کسی که توی همین بازه قیمتی میخواد هزینه بکنه واقعا S22 پلاس یه گزینه خیلی خوب میتونه براش باشه. خیلی هم ظاهر زیبایی داره که این موضوع رو هم باید حتما در نظر بگیرید. توی کامنت ها بنویسید که به نظرتون S22 پلاس نسبت به سال پیش پیشرفت چشمگیری داشته یا نه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب هم میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.